فردا همین دم است از آقای علی حیدری. یک روز آمده ایم و یک روز می رویم، شک نیست هر که آمده باید سفر کند، باید سفر کند به دیاری که مبهم است. در آن دیار هرچه بپرسید خبر کم است. هرگز مگو آمدن و رفتنم چه سود، هرگز مگو سود در این رهگذر چه بود. هرگز مگو زادن و مردن ثمر نداشت، جز درد سر نداشت. تاریخ شاهد است، کس نیست در جهان که پاسخ دهد به آن. خیام دل گرفته شد و بی جواب رفت، سقراط به خواب رفت. روحانیان بجز سخن کفر و انتقام چیزی نگفتند. پیغمبران ز آمدن و رفتن از جهان دری نسفتند. از هر کجا که آمده ایم و هر آن کس که بوده ایم، اکنون در این جهان بی یار و یاوریم. امروز شاد باش و فردا و روز بعد تاریک و مبهم است و فردا همین دم است.